با عرض سلام و خسته نباشین. سلام و درود و سلام خدمت تک تک شما عزیزان. امید که همتان عالی و عالی تر باشین. ادامه میدیم دوستان عزیز به سلسله درس های آموزشات وبسایت دیزاینینگ. امروز دوستان عزیز در این ویدیو بر شما یک بخش خیلی مهم کار میکنم، یک بخشی که واقعا نیاز به همه ما شماست و خیلی از نیوی ها به مشکل سر دچار است. درست است؟ امروز دوستان عزیز در مورد لایف چت کار میکنیم. چگونه میتونید که لایف چت را فعال بسازیم در وبسایت خود، که خیلی یک بخش مهم هم است دوستان عزیز. خب شروع میکنیم دوستان عزیز که چگونه میتونیم یک لایف چت رو چی کنیم فعال بسازیم. دوستان عزیز میایم ما شما در بخش سیتینگ، در بخش سیتینگ یه داریم چی؟ لایف چت. خب این وبسایت یکی از اعضای تیم خود من دوستان عزیز چون کار آغاز کرده و وبسایت خود آنقدر پیش نبرده و لایف چتش هم فعال نیست و من ازشان تقاضا کردم به خاطر پرکتیس یا دیزاین کردن. اونا لطف کردن و اکانت خود در خدمت گذاشتم تا اینکه من بتونیم بر شما این ریکارد بسازم و براتون یاد بدم که چگونه بتونیم یک لایف چت را فعال بسازیم. دوستان عزیز زمان که لایف چت آپشنش کلیک کنیم به ما شما این قسم یک دایلوگ باز میشه و در قسمت نوشته است رجیستر. میریم بخش رجیستر و بر ما یک سایت دیگر باز میشه به نام سایت تیدیو. خب در بخش تیدیو زمانی که بریم دوستان عزیز این سایت خود تیدیو است یا سایت لایف چت. از چگونه لایف چت فعال میسازیم؟ این در بخش لاگین یا ترای اوت. دوستان عزیز ما میگیم در بخش کجا؟ در بخش ترای اوت ما میخوایم دیگه استفاده کنیم و دیگه یک اکانت به خود میسازیم. درست است دوستان عزیز؟ چگونه ما اکانت بسازیم میایم دیگه کار میکنیم. خب دیگه ما شما دوستان عزیز ایمیل خود میدیم، یک ایمیلی که فعال باشه و همیشه از کار بگیریم. دیگه ایمیل خود میگذاریم و طبق مثال ما دیگه ایمیل خود میگذارم به نام info@afwanwebhouse.com. درست؟ دیگه میتونم برش پاسورد درست و دیگه وبسایت خواهم میتونم. دوستان وبسایت مثل هر وبسایت شما خواسته باشه. درست است؟ من دیگه میتونم نام وبسایت خود www. البته این نام وبسایت خود رو نمیتونم دوستان عزیز. نام وبسایتی که دیگه من چی میکنم دیگه برش دیگه وبسایتی که من لایف چت فعال میکنم نام وبسایت از www.afwanhealth.info به شکل afwanhealth.info. زمانی که نوشته کردین یه تک مارک میکنین و میگین create a free account. دوستان عزیز اگر ایمیل شما از قبل رجیستر شده باشه بر شما میگه که ایمیل is already registered. چون من به این شکل یک دانه جور کرده بودم به ایمیل، به این خاطر به ما آمد که your email is already registered. پس دیگه میم یک ایمیل دیگر میتونم به نام basir@afwanwebhouse.com ایمیل بعدی ما بله به شکل قبول کرد. یعنی یک ایمیل باید ما شما جو بدیم که از قبل راجستر نشده باشد. بعدا زمانی که ایمیل قبول کرد یک صفحه دیگر باز بشه. دیگه دو بخش هست که خب از طرف خود کمپانی میاد. درست؟ دیگه دو بخش هست که اتوماسیون بوتس که لایف چت آن یور سایت. ما میخوایم لایف چت در سایت خود فعال کنیم. پس این بخش فعال میکنیم و میگیم کانتینیو. در بخش کانتینیو دوستان عزیز میتونید که برش یک رنگ انتخاب کنیم. هر رنگ شما خواسته باشین میتونید که برش انتخاب کنیم. درست؟ ما میخوایم این رنگ انتخاب کنیم و باز هم میگم کانتینیو. دیگه میگم کشور خود انتخاب میکنیم. در کدام کشور هستین شما؟ ما کشور خود ما کشور عزیز ما را افغانستان انتخاب میکنم و select your type of business. یعنی وبسایت شما در کدام بخش است. میدونید که شما چی کنید؟ انتخاب کنید بخش
هلت کیر، بخش ساس، ایژوکیشن، فایننس، اکاونتینگ، بزنس، هر بخش داره. چون از من هلت کیر است و این خاطر هلت یا صحت انتخاب میکنم و کنتینیو. خب در این دوستان عزیز ببینید دیگه بر من یک کد میاد، درست؟ من این کد کاپی میکنم، تمام این کد کاپی میکنم تا آخره، توسط کیبورد کنترل سی و میگم کنتینیو. دوستان عزیز بر من اکانت ساخته شد و کد هم کپی کردم. ببینیم از طریق تیدیو هم به من پیام آمد که hi dear we are thrilled to welcome you to the، خوش آمدید گفته، درست؟ این اکانت ما در سایت تیدیو ساخته شد، درست؟ پس چگونه استفاده میشه در سایت دوستان عزیز؟ باز هم من در بخش سایت خود امو کدی که کپی کردم دوستان عزیز من در چی میگم؟ پیست، درست؟ زمانی که کد پیست کردیم دوستان عزیز حال چی میکنیم؟ حال قسمت کد ما تمام کار نداریم، جایی که ما شما کار داریم اما قسمت کد میبریم دیگه مطابقش چی میکنیم؟ حذف میسازیم. دوستان این کد از قسمت راست تا به کجا را حذف میسازیم؟ تا به خود .js یعنی نقطه را هم پاک میسازیم. و از این قسمت تا کجا را پاک میسازیم؟ تا این قسمت دوستان ببینید بکسلش است، از بکسلش به اون طرف همیشه چی میکنیم؟ حذف میکنیم. تنها این کد میگذاریم دوستان عزیز، میگیم save changes. دیگه برام میگه که your TDU live chat installed code has been saved، یعنی سیو شده. ایره میگیم اوکی. زمانی که اوکی بگیم میره میگیم close و ایره هم میگیم close و سایت خود یک پابلش میزنیم، میگیم confirm. حال میریم برای صفحه خود و صفحه خود یک ریفرش میزنیم. زمان صفحه خود ریفرش بزنیم دوستان عزیز لایو چت در صفحه ما شما انستال میشه. ببین دوستان عزیز این قسمت لایو چت فعال میشه. دوستان عزیز چگونه بارز منظره دوستان عزیز چگونه یک نفر میتونه که مستقیما با ما شما تکست کنه یا متن نوشته کنه؟ درست زمانی که کلیک کنه مستقیما میتونه با شما دیگه مسیج تایپ کنه و با شما چی کنه؟ مسیج روان کنه، درست است؟ پس شما این شکل در موبایلتان هم بر فعلا سافتویر تیدیو هم فعال می‌سازید و این ایمیل آدرسی که در قسمت در لایو چت زدیم همون ایمیل آدرس را در سافتویر تیدیو که در موبایل انستال میکنید اوجه هم سیف کنید. باز هر کسی که از طریق سایت شما با شما مسیج کنه مستقیما با تیدیو در موبایل شما هم با شما داده میشه. و اینکه این خود لایو چت چگونه سیتینگش جور کنید، رنگش تغییر بدین، در کدام قسمت وبسایت شما قرار بگیره، به این قسمت در هر جایی که شما خواسته باشین. و میتونید از طریق اکانت تیدیو تون به این دیگه میتونید بیاین و اکانت رو چی کنید؟ تغییر وارد کنید. درست است دوستان عزیز؟ خب این بود دوستان عزیز بخش لایو چت که چگونه میتونیم لایو چت خود را فعال بسازیم. تشکر از توجهتون دوستان عزیز، امید که یک چیز آموخته باشین. انشالله با ویدیوهای بعدی در مورد درس های بعدی انشالله باز هم در خدمت شما خواهیم بود. بر فعلا وقت شما را دیگه زیادتر نمیگیرم دوستان عزیز، وقت شما خوش، الله حافظ.